درود و مهر بر شما. گاهی اوقات پیش میاد که شما تو یک مدار یکی از آیسی ها یا چیپ ها دچار آسیب میشه. این نوع از آیسی ها پایه هاشون زیرش قرار داره، پس ما نمیتونیم به کمک هویه اینو دوباره لحیم کاری کنیم. این مدل از چیپ های آیسی ها به راحتی لحیم کاری میشن. ما میتونیم اینا رو زیر لوپ قرار بدیم و دوباره پایه ها رو لحیم کاری کنیم. ولی این مدل امکانش نیست. باید چه کار کنیم؟ تو بیشتر مواقع اگر شما حدس زدید که این چیپ یا آیسی دچار مشکل شده، قبل از اینکه چیپ رو در بیارید اول تینر رو با فشار زیرش تزریق کنید. چجوری؟ یه سرنگ بردارید تا جایی که امکانش هست به این حالت تینر رو زیر آیسی تزریق کنید چندین بار. این باعث میشه که اگر گرد و غبار به همراه رطوبت در اینجا چسبیده باشه یا زیر پایه ها چسبیده باشه و باعث نشتی شده باشه، نشتی از بین بره و دوباره مدار راه اندازی بشه. قبل از اونم حتما باید برد رو تمیز کنید، یعنی تمامی گرد و غبار کنار اینا رو بردارید. این قطعه که سی پی یو هست به کمک هیتر هوایی گرم در نمیاد. شما نمیتونید با هیتر معمولی اینو در بیارید. اگرم بخواید اینو در بیارید خیلی سخته و امکان داره برد تاب برداره و اگر برد تاب برداره دیگه نمیتونید سی پی یو رو روش جایگذاری کنید. پس من در مورد این دارم صحبت نمی کنم. منظورم این چیپ ها هست که در واقع اینا رم هستن. حالا در حالت دوم، اگر تینر رو تزریق کردید و مدار راه اندازی نشد، شما باید به کمک هیتر این آیسی یا چیپ رو گرم کنید و بعداً یکی دو تا حرکت کوچیک وقتی آیسی گرم شد بهش بدید. این باعث میشه اگر زیر آیسی لحیم سردی ایجاد شده باشه دوباره قلب پایه بچسبه و مدار راه اندازی بشه. در بیشتر مواقع اتفاق میفته، یعنی با شستشو و گرم کردن آیسی و یک حرکت کوچیک به اون مدار راه اندازی میشه. ولی امکان داره بعضی از مواقع لازم باشه آیسی رو در بیاریم و دوباره لحیم کاری کنیم. اول آیسی رو تمیز میکنیم. سعی کنید گرد و غبار نداشته باشه. من میخوام اینو در بیارم. حالا بهش فلکس میزنم. فلکس باعث میشه دما در این ناحیه افزایش پیدا کنه. من در اینجا دمای هیتر رو گذاشتم رو 380 و باد 2.5. با توجه به هیتری که دارید امکان داره این اعداد برای شما متفاوت باشه. کم کم که با هیتر کار کنید قلق اون رو به دست میارید، یعنی متوجه میشید که رو چه دمایی بهترین عملکرد رو داره. حالا از فاصله دور آرام آرام شروع میکنم گرم کردنش. هیتر رو بلا فاصله نزدیک نمیبرم. میخوام آیسی به آرامی گرم بشه. کم کم هیتر رو نزدیک میکنم. عجله نکنید، بذارید آیسی گرم بشه. به هیچ عنوانم نباید آیسی رو بکشید یا فشار بهش بیارید، چون پایه‌هاش قطع میشه. من میتونم از دمای بیشترم استفاده کنم، ولی فعلا این کار رو انجام نمیدم. یه ضربه کوچیک بهش میزنم. به صورت چرخشی. هیچ وقت این تیغ رو زیرش قرار ندید و به سمت بالا فشار ندید، چون پایه ها از جای خودشون کنده میشن. با دمای کم دارم این کار رو انجام میدم. خب دقت بفرمایید آیسی از جای خودش آزاد شد.
خب حالا میتونم آیسی رو بردارم. خب صبر میکنم حالا سرد بشه. بلافاصله اینجا رو تمیز نمیکنم. خب آیسی که خارج کردیم رو مشاهده بفرمایید. پایه های این آیسی باید دوباره تمیز شه و بعدا باید شابلون بخوره، یعنی دوباره جاهایی که لحیم کاری داشت لحیم قرار بدیم، حالا به کمک خمیر قلب یا توپ قلب، و دوباره آیسی رو به همون روشی که در آوردیم جایگذاری کنیم. متاسفانه من شابلون ندارم. شابلون کاری رو پیش یکی از دوستانم انجام میدم. حالا برگردیم رو بورد. خب اینجا رو هم باید تمیز کنیم. چطوری باید این کار رو انجام بدیم؟ این بردی هم که اینجا گذاشتم برای اینکه دمای هیتر به میز کار من آسیب نزنه. یه PCB معمولیه. از این سیما استفاده میکنم. حتما بهش روغن لحیم بزنید یا فلکس، فرقی نمیکنه. از نوک هویه تبری استفاده کنید. سیما قرار بدید و بذارید گرم بشه، نکشید. بعد از که گرم شد آروم آروم اون رو حرکت بدید. خیلی احتیاط کنید که مسیرها رو خراب نکنه. به آرامی. خب یه بار تمیزش کنیم. اگر جای تینر شما خوش شده یه چند قطره آب اینجا بریزید. حالا به راحتی تینر خارج میشه. این بخش رو خالی کنید و از تینر استفاده کنید. من از این تیکه پارچه ها استفاده میکنم. از تینر 20000. خب دقت بفرمایید کاملا جای پایه ها تمیز شد. زیر آیسی هم باید همین کار رو انجام بدیم. اینجا دقت بفرمایید الان پایه ها به هم چسبیدن. باید همین کار رو در اینجا هم انجام بدیم، یعنی پایه ها رو دوباره تمیز کنیم و بعدا شابلون کاری کنیم. البته اگه زیر لوپ انجام بدید خیلی بهتره. بذارید گرم بشه و بعداً حرکت بدید. لحیم‌های اضافه برداشته شد. خب الان آیسی آماده شابلون کاری. بعد از اینکه شابلون کاری رو انجام دادیم آیسی رو سر جاش قرار میدیم، روغن لحیم میزنیم و دوباره با هیتر گرم میکنیم تا آیسی سر جاش قرار بگیره. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.